سلام دوستان، خوش اومدید به این ویدیو. اومدم جلوی کندو و زنبورا رو داشتم نگاه میکردم، به یه موضوعی برخوردم. یه دونه زنبور دیدم که یه زنبور کارگر، زنبور مرده از داخل کندو آورد بیرون و جلوی کندو هم زنبورای مرده بود. اومدم اون زنبور مرده که زنبور داشت با خودش بیبرد گرفتم و یه چیز جالب دیدم. اگه تونستم یه تحقیقی میکنم، اگه شما میدونید حتما توی کامنت ها بنویسید. ببینید توی این زنبور مرده ای که هست، خودی که زنبور توی کندو مرده خورتومش بیرون نیست، ولی جلوی کندو بعضی از زنبورای مرده رو میبینم که خورتومشون بیرونه، یعنی کلا همشون خورتوماشون بیرونه. و اگر شما چیزی میدونید و در موردش تحقیقی کردید یا اطلاعاتی دارید توی کامنت ها بنویسید و بدونیم این دلیلش چی میتونه باشه که زنبوری که از خود کندو اومده بیرون مرده، زنبور منظورم زنبور مرده ای که از خود کندو اومده بیرون خورتومش بیرون نیست، ولی زنبورایی که بیرون هستن خورتوماشون بیرونن. بعضیاشون اینجوری هن، یعنی کلن بیشتریاشون زنبورا که مرده هستن خورتوماشون بیرونه. اگر هم شد من تحقیق میکنم در موردش و پرسجو میکنم که ببینم دلیلش چی میتونه باشه. و اوکی، خواستم این ویدیو رو بگیرم که با همدیگه شیر بکنیم و اگه شما اطلاعاتی دارید در موردش حتما توی کامنت ها بنویسید و من بازم اگه شد تحقیق بکنم در موردش و چند نفر بپرسم، من ویدیو رو برگردونم و نشون بدم. ببینید یه لحظه، این همون زنبوره که خود کارگر داشت میذاشت بیرون بدون که خورتومش بیرونه و اینو نگاه کنید، تقریبا خورتومش بیرونه. خیلی از زنبورهایی که اینجا هستن ببینید خورتومش بیرونه، این خورتومش بیرونه. خیلی از زنبورایی که داخل کندو بیرون کندو هستن خورتوماشون بیرونن. حالا باز ببینم چی میشه و چه اتفاقی میفته واسه این موضوع. تا ویدیوی بعدی، خدا حافظ.